سلام. سلام. خب کیمیا میتونی خودتو داخل 30 ثانیه به معرفی کنی؟ 30 ثانیه؟ سلام، کیمیا هستم. متولد 79 تهران به دنیا اومدم، ولی اصالتا حالا کرد هستم. پدر مادرم کرمانشاهیه. هم زبان کردی هم بلدم. بعد من سال 2017 اومدم کره و الان تقریبا میشه گفت 5-6 سال میشه تقریبا کره هستم. وسطش حالتی که ایران بودم ولی خب در کره 5-6 ساله که کرم. در حال حاضر توی دانشگاه سونگیونگان یونیورسیتی در حال خوندن رشته هوش مصنوعی لیسانس هستم. و اینکه دیگه چی؟ 30 ثانیه گذشته. میخوام بدونم که انگیزت برای اومدن به کره چی بوده و اینکه چطور شد که مثلا از طریق چه راهی بود که مثلا اومدی کره. بین حرفات گفتی که قبلا یه بار اومدی و بینش یه مدت نبودی کره. خب اگه خیلی به خلاصه بتونی در مورد این توضیح بدی ممنون میشم. من انگیزه بخوام بگم راستش خب منم مثل همه که اون موقع توی موج کره‌ای بودیم، منم خب با دراما و آهنگ با کره آشنا شدم و خب وقتی سریال رو دیدم، اول سریال تو تلویزیون رو دیدم، بعد سریال زبان اصلی دیدم. بیشتر از این که از حالا آهنگ و دراما اینا خیلی خوشم بیاد و غرقش بشم، از زبانشون خیلی خوشم اومد. من قبل اون داشتم زبان ژاپنی یاد میگرفتم به خاطر انیمیشن ژاپنی که دیده بودم. بعد دیدم کره خیلی راحت‌تر و انگار بامزه‌تره. من کره رو تنها یاد گرفتم. بعد خیلی خوشم اومده بود. دیگه با خانواده به شدت صحبت کردم که من واقعا تصمیمم جدیه و خیلی میخوام کره یاد بگیرم. دوست دارم کالج زبان به صورت اصلی یعنی آکادمیک یاد بگیرم و برگردم ایران معلم زبان کره‌ای بشم. قصدم این بود. و خب اینجوری شد که من سال 2017 بعد از اینکه فارغ التحصیل شدم از دبیرستان، یعنی من 4 نخوندم، یعنی 3 که تموم شد دیپلمم گرفتم و مستقیم اومدم کره. من رفتم کالج زبان دانشگاه یانسه و اونجا کالج زبان 2 سال خوندم. 2 سال کالج زبان خوندم و یه نکته اینجا، من نمیدونستم ویزای کالج زبان 2 ساله است و همینجوری داشتم ادامه میدادم. دانشگاه من ثبت نام میکرد. من فکر نمیکردم که 2 ساله تمام میشه. سر 2 سال به من گفتن باید برگردی و من ناچاری برگشتم و 6 ماه تقریبا ایران بودم. 5-6 ماه ایران بودم که توی اون 5-6 ماه من یک بار برای بورسیه KGSP اقدام کردم سال قبلش و توی مرحله مصاحبه رد شده بودم. به خاطر همین خیلی زورم اومده بود. گفتم که من پس میتونم سال دیگه. توی اون 5 ماه خیلی آماده کردم خودم و یعنی خیلی تلاش کردم و خیلی خودم آماده کردم و پیشرفت زیادی کردم و بالاخره تونستم بورسیه رو بگیرم و 2020 با بورسیه دوباره برگشتم به کره. گفتی که از طریق KGSP اومدی. خب پس در مورد دانشکده زبانی که KGSP تعیین کرده چی شد پس؟ اون رو اسکیپ کردی یا اینکه اونم رفتی؟ من چون 2 سال کالج زبان خونده بودم، راستش سال اول تاپیک 6 همو گرفتم، ولی اون 1 سال ادامه‌شو یه چیز بودش چگوگوب بهش میگن، یعنی اینکه از ادوانس هم چیز بالاتر بودش که دیگه زبان مثلا چوسان و مثلا این خیلی چیزای قدیمی رو مثلا یاد میدادن، خیلی گرامرای فوق‌العاده پیشرفته. من اون رو داشتم میخوندم و یه سری ترم آکادمیک هم برداشتم. اون موقع من تاپیک 6 چون داشتم، وقتی که اونو به سفارت ارائه دادم بعد از قبولی اون برای من یه امتیاز محسوب شد که خب یه هزینه ای از روی بار KGSP برداشته میشه دیگه. یعنی من زبانم نخونم، اون تاپیک 6 دارم معاف میشم 1 سال زبان. یعنی که بخوامم نمیتونستم فکر کنم بخونم چون که معاف میشدم، یعنی برای من در نظر گرفته نمیشد. به خاطر همین که من نخوندم و مستقیم سال 2020 وارد دانشگاه شدم. به نظرت قبل از اینکه بیای کره برای اولین بار تصوراتی که در مورد کره داشتی و تصوراتی که الان داری چقدر متفاوته؟ اول با یه درصد بهم بگو، بعد یه توضیح کوتاه در موردش بده. میتونم بگم که درصدی بخوام بگم، مثلا بگم چقدر شبیه یا بگم چقدر تفاوت داره؟
فرق میکنه هر جوری دوست داری. با اون چیزی که تصور میکردم و چیزی که الان دارم حسش میکنم مثلا حدودی بخوام بگم 70-80% مثلا بگم همونی بود که فکر میکردم، یعنی همونیه که میخواستم. خیلی برای من شدید نبود این تفاوتش. حالا چرا؟ چون که من قبل از این که همون اول برای کالج زبان بیام کره خیلی تحقیق کرده بودم، یعنی گوگل که دیگه دست من ناسی شده بود. کسایی که حالا تو کره بودن من مثلا ازشون سوال میپرسیدم ولی خب اکثرا خب سرشون شلوغه، خودم مثلا اینجوریم نمیتونن جواب بدم بچه‌ها. من سعی کردم پیجا رو خیلی نگاه کنم، کسایی که اون موقع بودن خیلی به ندرت بودن، مثلا خود مریم مثلا خودت هم اینجا بودی و من پیج تو و یه حالا وبسایت توری بود که زده بودی توش نوشته بودی یه سری چیزا، اون همه رو خونده بودم و حالا کسی دیگه من کره بود همه اطلاعاتی که نوشته بودن و استوریایی که میذاشتن اینا همه رو با دقت نگاه می‌کردم و دراما هم حتی میدیدم سعی میکردم خیلی تو چشم قشنگش نکنم، یعنی سعی کردم نکات منفی توش پیدا کنم که اگر من میرم اونجا خیلی شوک نخوره بهم. به خاطر همین وقتی اومدم بعضی چیزا خیلی قشنگ‌ترم تازه به چشمم اومد، به خاطر همین اوکی بود. حالا سالها که گذشت من حالا یه ذره سختی ها مثلا بیشتر حالا تو چشم اومد و به خاطر حالا یه سری تفاوت‌های فرهنگی ریز که میتونم بگم اونا حالا شاید یه ذره هنوز مثلا با آدم فشار بیاره و حالا محیط ها چون عوض میشه، محیط کالج زبان و محیط دانشگاهی که با کره درس میخوان کاملا تفاوت داره هم خیلی میتونه تاثیر داشته باشه تو این قضیه. خب من میدونم که داخل خیلی از برنامه‌های تلویزیونی کره هم میری و هم ایران رو معرفی میکنی و کلاً به عنوان یک ایرانی خیلی موفق در این ناحیه هستی. میخواستم بدونم که چطور شد که حالا راهت به تلویزیون باز شد و کلاً این عرصه رو شروع کردی. داستان من خیلی جالبه. من خودم اصلا فکر نمی‌کردم همچین اتفاقی برای من بیفته، یعنی نه بگم از قبل برنامه‌ریزی کرده باشم نه اینکه آرزوی من باشه که این اتفاق برای من بیفته. من خب همه پیج اینستا داریم دیگه، همه تو اینستا فعالیت میکنن و اینا. قبل از اینکه رشته مثلا وارد دانشگاه بشم کالج زبان خیلی وقت بیشتری داشتم. منم دوست داشتم به کسایی که به کره علاقه دارن واقعیتشون نشون بدم، استوری میذاشتم، فعالیت میکردم. ولی بعد از اینکه وارد دانشگاه شدم خیلی درس‌ها سخت بود و استرس زیادی به من وارد میشد، نمیتونستم زیاد فعالیت کنم. به خاطر همین برای اینکه استرسم رو رفع کنم همینجوری تو اینستاشم میچرخیدم، توی اکسپلوررم یهویی عکس مثلا اسنپ فوتو، یعنی همچین حالتی که مثلا کره‌ای‌ها مثلا توی پارک، توی مثلا یه خونه، توی یه جایی عکسای مثلا با دوربین، عکسای خیلی با کیفیت بالا میگرفتم. من اونا رو مثلا هشتگشو هی دنبال میکردم، خیلی خوشم میومد. یه بار برداشتم به یکی از این عکاسا همینجوری دایرکت دادم، گفتم که میشه مثلا من آدم عادی ام، مدل نیستم، میخوام یه بار عکس بگیرم، حالا اگه هزینه‌ای هم باشه من پرداخت میکنم چون خب عکاسی هزینه داره دیگه. بهم جواب داد، گفتش که آره اوکیه فلان اینا. بعد همینجوری به صورت رایگان از من عکس گرفت امتحانی و اون موقع من یعنی عکسایی که اون روز گرفتم خیلی وحشتناک بود، چرا؟ چون که من موهام فر شده بود، بارون اومده بود و اصلا عکسای زیاد جالبی در نیومد، خیلی عکس بود. با اون حال چون اولین بارم بود با دوربین با کیفیت عکس میگیرم، خیلی اون عکس‌ها رو دوست داشتم و اونها رو آپلود کردم. بعد از اون یک نفر از طریق یوتیوب به من پیام داد که بیا میخوام باهات مصاحبه کنم، من ایران رفتم و اینا، مثلا بیا با هم راجع به ایران صحبت کنیم و اینا. من با اینکه زیاد بلد نبودم و استرس گرفته بودم، جلوی دوربین تا حالا نرفته بودم بعد از اون عکاسی، گفتم باشه. رفتم و اون یوتیوب هم من خیلی با توپق‌های زیاد و استرس و حالت آسکه بودن جلوی دوربین من اون فیلمو گرفتم. بعد اون یک دفعه به صورت خیلی عجیبی من دایرکت‌های هی زیادی دریافت می‌کردم از عکاسای کره‌ای و از مثلا تبلیغات، مثلا تبلیغات تلویزیونی یا تبلیغات یوتیوب که مثلا می‌خوان انجام بدن و کانال‌های یوتیوب و یهویی تلویزیون. و من باورم نمیشد که این همه یهویی پیشنهاد به من اومدش که من انجام بدم.
بعد از اینکه پیشنهاد خیلی زیاد گرفتم همینجوری شد که من وارد برنامه تلویزیونی شدم و حالا تا الان کارهای مختلفی انجام دادم و دارم انجام میدم. میشه اسم چند تا از برنامه‌هایی که داخلش شرکت کردی و اینکه در مورد چی بودن رو توضیح بدی؟ مهمترین برنامه‌ای که من توش شرکت کردم همین برنامه تاریخی بود که مال شبکه TVNه. اسمش پارلگاه باسون سگسا، یعنی در جواب تاریخ جهان هستش که صحبت میکنن. من به عنوان نماینده ایران توی این برنامه حضور داشتم و خب اون برنامه درس واقعیت‌های تاریخ رو نشون میده و خوشحال بودم که تونستم اونجا راجع به واقعیت‌های تاریخ ایران صحبت کنم. این سری اشتباهات بود مثلا اصلاح بشه و خیلی خوشحال شدم که کره‌ایان به این قضیه علاقه نشون داده بودن. بعد از اون یه برنامه حالت کویز طوری هستش، مسابقه تهان‌وگوگین اسمش. توی اون برنامه هم 1 2 3 بار چند بار رفتم اونجا هم شرکت کردم. بعد یه برنامه دیگه بود بالا چنل ای بود، حالا تاک شو، یعنی مثلا میشینیم دور میز و با هم دیگه بحث و گفتگو میکنیم. یه سری برنامه‌های مسافرتی که برای شهرهای مختلف بودش. من توی تلویزیون اینا رو در همین حد انجام دادم. در مورد تهان‌وگوگین که گفتی، من خودم خیلی از ویدیوهاتو دیدم. ایرانیای زیادی احساس میکنن وارد اون برنامه شدن، اما قسمت‌هایی که تو اومده بودی دیدم که توی مرحله‌های خیلی بالاتر رفتی و حتی از یه کارت خیلی خوشم اومد، از اون که چی بهش میگن، دیره هست؟ دف آره. دف بهش میگن، آره. دف با خودت آورده بودی داخل برنامه، واقعا خیلی تحت تاثیر قرار گرفتم. خیلی از بچه‌ها اینو دوست داشتم و من خیلی ممنون بودم از علاقه زیاد بچه‌ها و محبتشون. من خودم دف اصلاً بلد نبودم و اون دف رو من توی 2 هفته به صورت این مدام تمرین کردم و خیلی با استرس دادمش، ولی دوست داشتم که یه چیزی از ایران نشون بدم، یعنی بگم ایران هم خیلی زیبایی داره و یه فرهنگم رو به کره‌ای‌ها نشون بدم. اونام خیلی خوششون اومد و من خودم از این قضیه خیلی انرژی مثبتی گرفتم. الان تو هم به عنوان یک دانشجو داری داخل کره زندگی میکنی، هم به عنوان، حالا میشه گفت تو کره بهش میگن ینین یا پانسونگین. آره پانسونگین، آره تقریبا. خب به نظرت کدوم یک از این راه آینده توه؟ من دانشگاه احساس میکنم که آینده من خواهد بود. چرا؟ چون که خیلی من یه چیز که انجام تو چی میشه؟ امنیت شغلی داشته باشم. من اینکه امنیت شغلی داشته باشم خیلی برام مهمه و احساس میکنم که حالا به صورت شخصی من روی کار تلویزیون اونقدر تایمی نمیذارم، یعنی همیشه درسم رو بهش ترجیح میدم. خب چون بورسیه هم هستم چاره‌ای نیستش درست، ولی خب همیشه درسم رو به اون کار ترجیح میدم، یعنی شده کنسلم میکنم و اینا. خاطر اونقدر انرژی روی اون قضیه نمیذارم که بخوام پیشرفت خیلی زیادی بکنم و حریصی زیادی ندارم توی اون هیته کاری. خاطر همین امنیت شغلی رشتم و دانشگاه احساس میکنم خیلی بیشتر خواهد بود و من رو موفق‌تر میکنه. به خاطر همین دانشگاه من آینده من خواهد بود. حالا اینو در کنارش به احتمال زیاد تا موقعی که باشه من خواهم داشت. یه جمله که بهت انگیزه داده تا به اینجا برسی؟ بیا از شکست ها درس بگیریم. یعنی اینکه هم میگن هر شکست مقدمه یک پیروزیه، یه همچین چیزی. حالا من اون نظر خودم به مدل خودم تغییرش میدم، میگم که بیا از شکست ها درس بگیریم. حالا توی هر چیزی، درسی، رابطه عاطفی، دوستانه است، مالی، همه چی. من همیشه درس گرفتم و دوباره بلند شدم خیلی قوی تر بودم. خاطر همین همیشه این جمله رو به خودم دارم. همین الانم. توصیه‌ای داری برای کسایی که دوست دارن بیان کره زندگی کنن؟ توصیه یه کاری که خودم کردم خیلی دوست داشتم بود که خیلی تحقیق کردم بعد اومدم. یعنی اینکه بدی‌ها و خوبی‌ها همه جا داره. به خاطر همین کاملا با چشم باز، دید باز من همه چیز رو دیدم و اون موقع اومدم. به خاطر همین حس بدی نگرفتم، خیلی حالت اینکه بهم شوک وارد بشه رو نداشتم. و یک دیگه هم این که یک ذره زبان کره رو من خونده بودم بعد اومده بودم. این خیلی زندگی من احساس کنم از اول راحت تر کرد نسبت به بچه‌ای که میدیدم کاملا صفر میان. احساس کنم اونا خیلی سخت ترشون بود، چون انگلیسی توی کره زیاد نمیشه باش کاری کرد. یک ذره حداقل در حد
خیلی بیسیک هم زبان کره هم یاد بگیرین بیاین خوبه به نظر. آیا اگر برگردی به زمان گذشته به همون دوره دبیرستانت بازم همین راه رو انتخاب میکنی یا با همون سختیاش به همون روش میتونی بیای یا اینکه برمیگردی و یه تصمیم دیگه میگیری؟ همین رو انتخاب میکنم، چون که نه تنها حالا شاید هدفم بود و بهش رسیدم و حس خوبی گرفتم، نه به خاطر این خارج اومدن و مستقل شدن من خیلی به شخصیت من کمک کرد. یعنی من خیلی قوی شدم. یعنی اگه تو ایران یه بچه فوق‌العاده لوسی بودم که هیچ کاری از دستم بر نمیومد، کاملا عوض شدم و از این استقلالم فوق‌العاده لذت دارم میبرم. استقلال حالا روحی و حالا همه چی. خیلی به نظرم حس خوبیه و این رو با همه سختیاش بیشتر دوست دارم. مرسی که اومدی. ممنون، مرسی که من دعوت کردی. بازم بیام. حتما. خدافظ.